با درود به شما عزیزان دوستان به برنامه نادی عطا فشن با گفته ها و نکته ها خوش اومدین. تو جلسه قبل رنگ مشکی و قهوه‌ای رو صحبت کردم و تو این جلسه به آشنایی با رنگ‌های مختلف ادامه میدم. ولی همین ابتدا ازتون خواهش میکنم که لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنین که بتونین برنامه‌های آینده رو دنبال کنید. عزیزان، ابتدا طبق روال همیشگی میرم سراغ جمله‌ای از بزرگان، گفته ها و نکته ها، و اون به این ترتیبه که آرزویم این است که آنقدر سیر بخندی که ندانی غم چیست. زنده یاد سهراب سپهری. دوستان، شاید باورتون نشه ولی به یقین میتونم بگم آشنایی با روانشناسی رنگ ها خیلی کمک میکنه که خودمون و دیگران رو بهتر بشناسیم. در مورد بحث رنگ ها ابتدا میخوام اشاره کنم به چرخه رنگ ها که انگلیسیش میشه همون color wheel که طراحان و نقاشان به نوعی از این چرخه رنگ ها خیلی استفاده میکنن. همینطور دانشجوهای رشته طراحی خیلی به دردشون میخوره. در واقع چرخه رنگ ها کمک میکنه که ارتباط رنگ ها رو بهتر بشناسیم و یک راهنمای مقدماتی هستش. همینطور چرخه رنگ های اصلی رو نشون میده که آبی و قرمز و زرد هستش. همچنین نقطه مقابل هر رنگی رو میتونین پیدا کنین. مثلا اگر من این فلش رو حرکت بدم به طرف رنگ زرد، نقطه مقابل زرد رو میبینین بنفشه. و یا اگر یک ست قرمز انتخاب کردین و میخواین یک کوچولو رنگ استفاده کنین، نقطه مقابل رنگ قرمز سبزه. خب این چرخه رنگ رو میتونین از فروش آنلاین از آمازون تهیه کنین. قیمتش هم فکر کنم 5-6 یوروه و در اندازه های مختلف که کمک میکنه که مقدار با رنگ ها بیشتر آشنا بشیم. خب این خیلی کوتاه در مورد دایره رنگ ها بود و ما میریم سراغ اولین رنگ تو این جلسه. رنگ سفید رو انتخاب کردم. سفید نشانه پاکی، تمیزی، آزادی، بیگناهی و صداقت هستش. چون کوچکترین لک تو رنگ سفید سریع خودشو نشون میده. میگن آدمایی که رنگ سفید استفاده میکنن کمالگرا هستن. رنگ سفید رنگ نور، مثبت، جوانی و بیگناهی و صلح و سادگی و شفافیت هم محسوب میشه. به همین دلیله که لباس عروس رو لباس سفید انتخاب میکنن که البته بعضی از فرهنگ‌ها لباس سفید استفاده نمیکنن، ولی این موضوع رو در بحث‌های آینده شروع خواهم کرد که در مورد لباس عروس هم ویدئویی خواهم ساخت. رنگ سفید رنگ تمیزی و بهداشتم هست که به همین دلیل پرستاران و پزشکان در بیمارستان ها لباس سفید انتخاب می کنند. در ضمن رنگ سفید رنگ تابستون هم هست
چون نور آفتاب رو خودش نگه نمیداره و گرما رو رد میکنه که کاملا برعکس مشکی عمل میکنه. رنگ سفید رو در پوشاک و میشه گفت در همه فصل‌ها میشه استفاده کرد و با رنگ‌های مختلف هم میشه ست کرد. بزرگترین ایراد رنگ سفید میدونیم که اگر لک گرفت بلافاصله باید تمیز کرد، چون لکی مثل قهوه، چایی، روغن، این رنگ ها سریع باید پاک بشه و الا این لباس دور انداختنی میشه، یعنی آثارش میمونه. خب این خیلی کوتاه در مورد رنگ سفید بود. رنگ بعدی رنگ آبی. رنگ آبی رنگ آرامش توصیف میکنن. همونطور که به آسمون نگاه کنید رنگ احساس حس آرامش بهتون دست میده. همچنین رنگ صداقت، دلسوزی، مهربانی و شاید گاهی اوقات رنگ خجالتی بودنم میگن هست. رنگ آبی تیره مناسب محیط کارم هست. آبی بیشتر برای نژادهای اروپایی و اسکاندیناوی خیلی مناسبه که رنگ پوست روشن و چشمای آبی دارن و برعکس برای آسیایی ها که رنگ تیره‌ای دارن خیلی مناسب نیست. البته آبی کمرنگ منظورمه. آبی کمرنگ بیشتر برای روز استفاده میکنم و آبی تیره برای شب خیلی مناسبه. رنگ بعدی رنگ زرد انتخاب کردم. رنگ زرد نشانه نشاط، خورشید، لبخند و دوست داشتن هستش. نمیدونم آیا تأثیر رنگ ها رو تجربه کردین؟ خاصیت رنگ زرد افزایش دهنده قدرت ذهنی و توانایی عقل و هوشیاری هست. رنگ زرد خیلی سریع جلب توجه میکنه. در ضمن زرد نشانه احترام و وفاداری هم هست ولی با ترس هم همراهه. همینطور رنگ زرد میشه گفت تمرکز و قدرت هوشی و حس ماجراجویی رو هم در آدما زنده میکنه. مثلا در تبلیغات رنگ زرد و نارنجی رو زیاد استفاده میکنن چون خیلی سریع جلب توجه میکنه. تحقیقات روانشناسی نشون میده کسانی که از رنگ زرد استفاده میکنن موجب تقویت روحی روانی آدما میشه، چون این رنگ دوستان توجه کنید این رنگ ترشح سروتونین مغز رو افزایش میده و در واقع سروتونین به زبان ساده یک نوع هورمون ضد افسردگی هستش. پس دوستانی که گهگاهی حوصله ندارن و بی حوصله هستن برین سراغ رنگ ها، خصوصا رنگ سفید، نه واقعا این رنگ زرد، رنگ زرد خیلی تاثیر مثبتی داره در روحیه. رنگ زرد مناسب تابستونه و در ضمن رنگ آفتابم گفته میشه. در اروپا اغلب رنگای زرد خیلی مناسب محیط کار نیست، چون در برنامه قبل گفتم که برای محیط کار بیشتر رنگای تیره استفاده می کنند و افرادی که رنگ موی تیره‌ای دارن رنگ زرد خیلی مناسبه
و رنگ زرد رو میشه با رنگ‌های بنفش قهوه‌ای ست کرد. در ضمن رنگ زرد خیلی کم آقایون مصرف میکنن، استفاده میکنن. البته در اسپورت شاید باشه رنگ زرد برای آقایون، ولی برای سبک کلاسیک خیلی کمتر استفاده میشه. حالا به خاطر میشه گفت یه رنگ زنونه است بیشتر تا مردونه. حالا این عقیده منه، شایدم به این شکل نیست، ولی ظاهرا بیرون اگه ببینین خیلی کمه آقایونی که زرد استفاده کنن. خب دوستان، این قسمت اول برنامه بود و در قسمت دوم این رنگایی که من این پشت گذاشتم به صورت عملی یک کوچولو نشون میدم که تاثیر رنگ به چهره به چه شکلیه. مرسی که با من همراه بودیم. پس میریم به ادامه برنامه در بخش دوم. خب دوستان، به قسمت دوم برنامه خوش اومدید. روال برنامه به این شکله که تو قسمت دوم من این رنگ هایی که انتخاب کردم نزدیک چهره خودم میگیرم که تفاوت رنگ ها رو نشون بدم به شما. نکته که خیلی مهمه دوستان در انتخاب تون مناسب رنگ ها به این شکلی که من اینجا دو تا رنگ متفاوت زرد گذاشتم، انتخاب کردم که یکی مناسب چهره من هست و یکی خیلی زیاد مناسب نیست. حالا من نشون میدم منظورم چیه. ببینیم وقتی این زرد رو من نزدیک صورت خودم میگیرم، میبینید چقدر رنگ مناسبیه برای رنگ پوست تیره. حالا همین رنگ و زرد بعدی میبینین دوستان چقدر تفاوت داره. زرد کم رنگ، این زرد مناسب من نیست، ولی وقتی که همین کنار من بگیرم این رنگ و این قسمت، میبینین چقدر تفاوت میکنه. پس خیلی مهمه که تون مناسب رنگ رو پیدا کنیم. فقط کافی نیست که زرد به فردی که به کسایی که رنگ پوست تیره دارن میاد، نه، باید تون مناسبش رو پیدا کرد. در ضمن رنگ زرد رو میشه با بنفش ست کرد. ببینید البته خیلی کوچیک، خیلی جزئی، چون خیلی بنفش پررنگیه، و یا با قهوه‌ای میشه ست کرد به این شکل. رنگ بعدی رنگ سرمه‌ای و یا آبی. من آبی کم رنگ ندارم، ولی باز رنگ مناسب من نیست. ببینید پوستو دیگه تیره تر میکنه، بیشتر تیره تر میکنه. پس رنگ سرمه‌ای برای افرادی که رنگ پوست روشنی دارن خیلی مناسبه، سرمه‌ای و یا همون آبی کم رنگ و یا سفید. سفید مناسب همه رنگ‌های مختلف هست، ولی باید یه چیزی اضافه کرد. ببینید خب، ولی برای اینکه بخواید یه بالانس ایجاد کنین، یه تعادل ایجاد کنین که بازم رنگ سفید میشه گفت یه مقدار رنگ خسته کننده ایه، حالا توش من یه کوچولو رنگ اضافه میکنم. ببینین یک تفاوتی حس میکنیم. خب دوستان،
این هم از دومین برنامه دنیای رنگ ها. امیدوارم لذت برده باشیم و امیدوارم ببینمتون در برنامه‌های بعد. شاد و پیروز باشین. بدرود تا ویدئوی بعدی.